سمندی آرزوهایم رها شد، پیاپی دردهایم بی‌دوا شد. دلم تنگ و خماری گریه دارم، همان گهواره مادر کجا شد؟ فلک بر کار خود خونیاگر آمد، نهالی نیک نامی بیبر آمد. به هر جا ناله سرد شنیدم، به یادم آه زاری مادر آمد. کجای مادری شب زنده دارم، کجای ای صفای روزگارم؟ بیا که فصل سرما درگذشته، نهال نوبری گلگون بهارم. خدایا روحی بیدارم کجا شد؟ در این دنیا مددگارم کجا شد؟ مکی در زندگی خاری ندیدم، بگو آن مادری خارم کجا شد؟ مرا درد زمان غم پوشه کرده، تو را رنج زمان غم گوشه کرده. غم آرا رفتم ای مادر به گورت، تو را برفابه ها رو پوشه کرده. جوانی ماهتابی در گذر بود، وجودی آتشینم پرشرر بود. میان لاله‌زاران داغ گشته، چرا از داغ مادر بیخبر بود؟ همان روزی که آهم بر هوا شد، تمامی دردهایم بی‌دوا شد. سری سختم وفای زندگی جوست، چو از گهواره مادر جدا شد. غم و شادی عالم همسر آمد، بر روی عالمیان چادر آمد. زمین و آسمان چون طفل بدخو، مدام اندر شکنج مادر آمد. شبی که مادرم را یاد کردم، به یادش حسرت بنیاد کردم. اگر چندی که لب بربسته بودم، دل و جان را پر از فریاد کردم. زمانه همدم درد و بلا شد، غریبان را غریبی رهنما شد. جهان را ای خدا از نو برانداز، که هر دم آه مادر بر هوا شد. نیابم همدم همتای مادر، سرم را می نهم بر پای مادر. وفای هر نگاهش عالم افروز، به مانند خدا یکتای مادر.